بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله و اصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در حفظ و پناه خداوند متعال باشین. دوستان، ما در رابطه به شگفتی های آفرینش صحبت می کنیم که بسیار یک موضوع مهم و جالبی هست که خداوند متعال ما انسان ها را در این جهان آفریده هست و یک جایگاه خاصی در بین تمام مخلوقاتش برای ما انسان ها داده هست. و یکی از بزرگترین نعمتی که خداوند متعال برای ما انسان ها داده است بعد از نعمت اسلام عقل هست. عقل انسان هست. همین عقل بزرگترین نعمت هست. وقتی که خداوند از انسان عقل را بگیرد، اون را ما شخص دیوانه میگوییم. و یا عقل انسان اگر ناقص باشد یا کم باشد، او را انسان بیعقل میگویند. پس عقل بزرگترین نعمت است. عقل است که ما توسط آن خدای خود را مشناسیم. عقل است که توسط آن خوب و بد را مشناسیم. عقل است که توسط آن خیر و شر را مشناسیم. عقل است که توسط آن زندگی خود را درست میکنیم. عقل است که توسط آن زمین را آباد میسازیم. پس عقل بزرگترین نعمت شد دوستا. لذا خداوند متعال در قرآن کریم ما انسانها را بارها به این متوجه ساخته است که ای انسانها، شما از عقلتان کار بگیرین. افلا تعقلون، افلا تبصرون، افلا تسمعون، افلا تعلمون. چرا نمیفهمین؟ چرا از عقلتان کار نمیگیرین؟ چرا از بصیرتتان چرا نمیشنوین؟ این چیز به این معنی است که خداوند متعال ما را متوجه میکند که از عقل خود کار بگیریم. پس دوستان عزیز، همین عقل است که زندگی ما انسانها را درست میکند، ما را طرف مسیر درست در حرکت می آورد. عقل هست. وقتی که ما خدای خود را مشناسیم، توسط عقل مشناسیم. وقتی که ما به خدای خود میرسیم، توسط عقل خود میرسیم. پس عقل یکی از مهمترین وسایل تکلیفی در تشریع الهی است. یکی از مهمترین وسایل تکلیفی است در تشریع الهی. اگر کسی عقل نداشت، او مکلف نیست. اگر شما دیده باشید در کتابای فقه در اکثر مسائل میگه، در شروط بعض احکام تشریعی میگوید که العقل و البلوغ. مثلا نماز بالای کی فرض است؟ انسان عاقل باشد، بالغ باشد. بالای طفل یا شخص نابالغ فرض نیست. نه نماز فرض است، نه روزه فرض است، نه حج فرض است. همچنان عقل از مهمترین شروط احکام تشریعی است در بسیاری مسائل. اگر کسی از این نعمت محروم بود، او مکلف نیست. مثلا شخص دیوانه، کسی که عقل نداشت، او رو ما دیوانه میگوییم یا مجنون میگوییم. رفع القلم عن ثلاث: عن الصبي حتى يحتلم، وعن النائم حتى يستيقظ، وعن المجنون حتى يفيق. حدیث است که قلم از 3 شخص مرفوع است. یعنی 3 شخص مرفوع القلم هستند، مکلفیت ندارن. طفلی که به مرحله بلوغ نرسیده، یک شخص خواب هست حتی استیقظ، تا که از خواب بیدار شود. یک شخص از خوابش خیلی گرانگ است، سنگین هست، نماز از فوت شد و خواب رفته، مکلف نیست. وقتی که بیدار شد باید نماز خود بخواند، نه به شکل دائم، یعنی احیانا اگر کار شد. و عن المجنون حتی یفیق. و شخص مجنون، کسی که خداوند از او نعمت عقل گرفته است،
حتی یفیق تا که برگردد به مرحله افاقه برسد، به مرحله عقل برسد. پس دور نمیریم دوستان، عقل بزرگترین نعمت است در رابطه به شناسایی خداوند و در رابطه به شناسایی مخلوقات خداوند. پس عقل است که ما را به این جهان پهناور میرساند، به این جهان پهناور میرساند. بحثی که قرآن کریم در او رابطه بارها به او اشاره نموده است همین مسائل است که ای انسان در جهان بندش، ای انسان در کائنات خداوندی بندش، ای انسان در چاربرت بندش و فکر بکن. در برنامه گذشته دوستان عزیز ما در یکی از آیه قرآن کریم خدمت شما بعضی مسائل عرض کردیم که او ای متبرکه در سوره الطارق است. خداوند متعال فرمود که والارض ذات الصدع، زمین چی است؟ دارای یعنی زمین، خداوند متعال سوگند یاد کرد که سوگند به زمینی که شگاف بردار هست، شگاف بردار هست. بعضی نقاط ما اشاره کردیم که خداوند زمین دارای طبقات مختلف آفریده است. زمین دارای طبقات مختلف خداوند رو آفریده است که سخت‌ترین طبقه زمین سطح زمین هست، اون سطح زمین که ما بالایش زندگی میکنیم. هرگاه به طبقات پایانی زمین انسان برود نزدیک شود، به همون اندازه سختی زمین چی می شود؟ کاسته می شود. چرا که طبقات پایانی زمین دو چی است؟ دو مواد لزج هست و بعد از مواد مذاب هست. حتی نقطه مرکزی زمین در حالت چیست؟ در حالت جوشش و جنبیدن هست، در حالت جوشش و جنبیدن هست. خداوند متعال در سوره الملک آیه 16 می فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم اامنتم من فی السماء ان یخسف بكم الارض فاذا هی تمور. همین نقطه چی را تمور ما شرح میکنیم، فاذا هی تمور. ما گفتیم که نقطه مرکزی زمین در حالت جوشش هست، جنبیدن هست. از کجا فهمیدیم؟ ببینید قرآن کریم در رابطه چی میفرماید. اامنتم من فی السماء ان یخسف بكم الارض فاذا هی تمور. تمور، واژه تمور خدمت شما عرض میکنیم. اول این آیه چی معنا دارد؟ این آیه متبرکه در حقیقت یک نوع هشدار الهی است به بنده هایش که آیا شما در امن هستین از ذاتی که در آسمان هست، ان یخسف بکم الارض، که بالای شما زمین خسف بکند، یعنی خسف بکند، شما را در زمین فرو ببرد. فاذا هی تمور، در حالی که این زمین در حالت چیست؟ جنبیدن هست. یعنی معنای زیادی است که آیا کسی که در آسمان از خود را در امان می‌داند که دستور بدهد زمین را بشکافد و شما را فرو ببرد و آنگاه بلرزد و بجنبد و حرکت بکند. سبحان الله. تمور به معنای چیست؟ به معنای شد که زمین بلرزد و بجنبد و حرکت بکند. شما در بعضی فیلم‌های مستند شاید دیده باشین یک زلزله که می شود، زلزله می شود، در بعضی اوقات حتی دیده باشین که سرک ها، جاده ها، خانه ها فرو می رود در زمین. این خسف شد. حتی بعضی فیلم های مستند را اگر شما دیده باشین، جنگل ها در زمین فرو می رود. یک دم آب در زمین فرو می رود. این چیزی خسف شد. تمور به معنای چی شد؟ به معنای همه جنبیدن و لرزیدن. همه جنبیدن و لرزیدن انسان به چی؟ به داخل زمین فرو می برد. این چی بود؟ یک نوع هشدار الهی بود به بنده هایش که ای انسان ها شما ایمان بیارین بالای خداوند، شما مؤمن شوین، ایمان بیارین. معنای تمور چیست؟ ما در رابطه با طبقات زمین صحبت میکنیم و مرکز زمین از چی تشکیل شده هست. چرا خداوند متعال فرمود که فاذا هی تمور؟
تمور یعنی واژه مورا، تمور و مورا، تمور و مورا در زبان عربی چه معنا میدهد؟ که خداوند متعال اینجا این را در رابطه به خسف زمین استعمال نمود. ان یخسف بکم الارض فاذا هی تمور، زمین خداوند خسف میکند در حالی که تمور یعنی در حالت حرکت هست، لرزیدن هست و جنبیدن هست. در زبان عربی مثلا در لسان عرب که یکی از کتاب‌های لغت زبان عربی هست، یعنی همین واژه ها را شرح میکند، میگوید که تمور از مار یمور و مورن گرفته شده است، یعنی به چیزی که در حال رفت و آمد و تردد باشد گفته می شود. مثلا مار شیء مورن یعنی دچار تکان و تحرک شد، یک چیزی که می رود و برگشت می کند، مثل امواج چواری، مثل امواج بحری. ابن کثیر که یکی از مفسرین این امت هست و تفسیرش تفسیر مشهور است که به نام تفسیر ابن کثیر یاد می شود، او می گوید که فاذا هی تمور یعنی به معنای رفت و آمد و دچار اضطراب شد. فاذا هی تمور یعنی این زمین چه شد؟ به معنای رفت و آمد و دچار اضطراب شد، دچار اضطراب شد. در تفسیر طبری، امام طبری هم در تفسیرش که یکی از مفسرین مشهور این امت هست، از ابن عباس رضی الله تعالی عنهما روایت نموده است که می فرماید تمور السماء مورا یعنی حرکت و تکان آن، حرکت و تکان آن. مجاهد که هم یکی از علمای مشهور امت است می فرماید که یعنی آسمان دور می زند، یعنی جوش و خروش زمین در اثر جوشش مایع درون آن. زمین در نقطه مرکزیش مواد جوشش داره، در حالت جوشش هست، در حالت جنبیدن هست. تمور پس به معنای چی شد؟ به معنای ازی شد که یعنی جوش و خروش زمین در اثر جوشش مایع درون آن، در نتیجه جوشش مایع درون آن. شما گریده باشین دوستا، یک نمونهش خدمت شما رو بکنم. همین دیگی که کلانی که مثلا خانم ها در خانه دو غذا میپزن، اگر یک غذایی که مایع باشد، آب زیاد داشته باشد، وقتی که او در بالای آتش میگذارین، همین دیگ بزرگی را و در زیر آتش افروخته شده باشد، وقتی که سر این دیگ شما باز میکنین در حالت جوشش میباشد، همین موادی که در داخل دیگ هست جوشش است، یعنی مو در حرکت و بالا میرود و پایین میرود. این چیز تقریبا همون نقطه مرکزی زمین است که در حالت جوشش و در حالت حرکت قرار دارد. این تقریبا رأی مفسرین و علمای امت بود در رابطه به واژه تمور، فاذا هی تمور. با این وصف ما از نعمت والای برخوردار هستیم که بر روی زمین استقرار داریم و از صلابت و قوت این لایه های بیرون بهره‌مند هستیم. یعنی ببینید در داخل زمین چی میگذرد، ولی خداوند متعال ما را در سطح زمین قرار داده است. در حالی که در داخل زمین چی وضعیتی هست؟ خداوند طبیعت مرکزی زمین، طبقات پایین زمین رو به چه شکل آفریده است. شما می‌بینید در بعضی کشورها یک چیزی که آتش فشان میگویند. آتش فشان چیست؟ همون موادی است که در حالت جوشش هست، می جوشد و گازها و موادی است که در داخل زمین می جوشد و یک دفعتا انفجار میکند، مبدل به چی می شود؟ به آتش فشان می شود. بعضی اوقات آنقدر شدید می شود این آتش فشان ها که قریه ها را می سوزاند، جنگل ها را می سوزاند. یک نوع آتش هایی است که از مواد صلبه تشکیل شده است، از مواد سخت تشکیل شده است، در حرکت می باشد. این چیز یک نوع جوشش داخل طبقه زمین هست که یک نمونهش است. این تقریبا این هم در سطح بعد از سطح خارجی زمین قرار داده. او نقاطی که در مرکز زمین هست او در حالت جوشش بسیار
شدید قرار دارد، در حالت جوشش بسیار شدید قرار دارد. پس یکی از نعمت‌های خدا نیست که ما انسان‌ها را در سطح زمین قرار داده است و سطح زمین از سخت‌ترین طبقات زمین هست که ما می توانیم بالا این زمین زندگی بکنیم و زندگی خود را به پیش ببریم. و حتی همین سطح زمین آنقدر سخت هست دوستان عزیز که ما می توانیم ساختمان‌های بلند را بر پایه‌های محکم و مستحکم استوار بسازیم و اگر زمین فرو ریزد بر روی مایع مذاب و آتشینی که در جوش است خواهم افتاد. این است که خداوند متعال می فرماید اامنتم من فی السماء ان یخسف بکم الارض فاذا هی تمور. سبحان الله. یعنی اگر خداوند متعال خواسته باشد که بالای انسانها خسف را بیاورد، انسانها به اون طبقه میرسند که او طبقه جوشش زمین هست، طبقه جوشش زمین هست و در اونجا ماده مایع و ماده لزج هست که خداوند متعال بعضی انسانها را به شکل عذاب به اونها هشدار میدهد که خداوند متعال میتواند که شما را به همون نقاط برساند و سطح زمین شما را دور بسازد. پس ای انسانها شما به پروردگارتان ایمان بیارین، به خداوند ایمان بیارین، کفر را ترک بگوین، ظلم را ترک بگوین، گناه را ترک بگوین و بدانین که خداوند ذات توانا و قادر و مقتدر هست، می تواند که هر گونه و هر نوع شما را هلاک بسازد که یکی از راه های هلاکت و از بین رفتن شما چیست؟ همین زمین هست که شما را در زمین چی میکند؟ فرو میبرد و شما را هلاک میسازد. و پیامبر صلی الله علیه و سلم هم ببینید در اون زمانی که نه علم بود، نه پیشرفت بود، نه ترقی بود، این مسائل علمی را برای ما انسانها و بشریت تقدیم نموده است. پس این دلالت به چی میکند؟ به این میکند که این کتاب الهی است و خداوند متعال این مسائل علمی را در کتابش چی میکرده است؟ برای ما بیان نموده است تا ما انسانها بالای خداوند ایمان بیاریم و حقانیت این کتاب الهی را ما ثابت بسازیم که این کتاب حق است، کلام خداوند هست و هر چیزی که در کتاب است او راست و حق است و خداوند برای ما چیزهای بیهوده را بیان نمی کند، بلکه چیزهایی است که او حقیقت دارد و مسائل علمی است و تا روز قیامت این حقیقت‌های علمی قرآن کریم به مرور زمان ثابت و ثابت تر می شود. پس بالای ما انسان هاست دوستان عزیز که وقتی که در مخلوقات خداوند فکر میکنیم سبحان الله بگویم، به خداوند خود را نزدیک بسازیم، ایمان خود را قوی بسازیم، عقیده خود را راسخ بسازیم تا خداوند از ما راضی شود و سعادت دارین نصیب ما و شما نصیب بگردد. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.